تو دیوونه شدی زحل؟ چی کار میکنی؟ چطور تونستی اینقدر احمق بشی؟ من؟ هیچی یادم نمیاد آبجی، اصلا نمیدونم چرا یهو این کارو کردم. دیگه به خودت بیا زحل، خودتو جمع و جور کن. زحل تو فکر کردی داری چی کار میکنی ها؟ اگه من نمیرسیدم چی؟ اگه دختر زیر دستت میمرد چی؟ چی میشد زحل؟ من خیلی معذرت میخوام آبجی، اصلا حواسم نبود، نمیدونم چرا یهو رفتم تو اتاقش و خواستم خفش کنم. لعنتی، بازم دیوونه شدی. بگیر این دارو رو بخور، بگیر. به خودت بیا، به خودت بیا، دیگه خودتو جمع جور کن. بیا بشین اینجا، ببین بهت چی میگم. دعا کن سحر به یامان چیزی نگه. فهمیدی چی میگم؟ من خیلی پشیمونم، خیلی شرمندم، اصلا نفهمیدم چجوری هایی رفتم تو اتاق سحر. بس تو اتاقش بودی، الان بگیر بخواب زحل. من میرم با سحر حرف بزنم. فقط دعا کن اون تو رو ببخشه، فقط دعا کن. سحر جون، میدونم عزیزم خیلی ترسیدی، ولی خواهش میکنم اجازه بده توضیح بدم. بهت قول میدم دیگه همچین اتفاقی نمیفته. از طرف زحل خیلی ازت معذرت میخوام. زحل دختر خوبیه، ولی یه لحظه خودشو از دست داده. باور کن هنوزم نفهمیدم چطور همچین کار وحشتناکی کرده. اینقدر متاسفم که نمیتونم توضیح بدم. نباید این اتفاق برات می افتاد اصلا، اونم تو همچین روزی. زحل اونو دوست داره اقبال خانم. زحل این اواخر خیلی به هم گیر میداد. راستش وقتی اتفاقای امروزم پیش اومد چیز دیگه به ذهنم نمیرسه. همچین چیزی هست؟ زحل یه شخصیت خیلی حساسی داره سحر جون، مخصوصا وقتی موضوع خانوادش باشه نمیتونه خودشو کنترل کنه. معلومه که این عذری برای کاری که کرده نیست. گفتم که این کارش واقعا وحشتناک بود، اصلا برام قابل باور نبود. ولی اجازه بده در مورد زحل برات بگم تا باور کنی. ما تو شرایط خیلی سختی بزرگ شدیم سحر جون. حتما میدونی که خواهرها خیلی به هم دیگه وابسته میشن، ولی باور کن ما جز خودمون کسی رو نداشتیم که بهش تکیه کنیم سحر جون. فقیر بودیم، دو تا دختر کوچیکی که کسی نبود ازشون محافظت کنه سحر جون. زندگی و آدم ها گاهی میتونن خیلی بی‌رحم باشن. برات تعریف نمی کنم چیا تجربه کردیم، ولی
ما از بدتر از بدتر گذشتیم تا رسیدیم به این روزا. یامان ما را از اون روزا کشید بیرون. حتما میتونی حدس بزنی که وقتی اینجوری شد زحل خیلی به یامان وابسته شد، دقیقا مثل یه برادر. زحل نسبت به تو دید اشتباهی پیدا کرده. وقتی وضعیت اینجوری شد برای محافظت از خانواده این کارو وحشتناک کرد. خواهش میکنم اونو ببخش، اشتباه بزرگی کرده، اونم یه اشتباه خیلی بزرگ. ولی باور کن خواهر من آدم بدی نیست. سحر ازت خواهش میکنم این اتفاقاتو واسه یامان تعریف نکنی. اگه یامان اونو مجازات کنه، خدایی نکرده ممکنه زحل حتی خودکشی بکنه. خواهش میکنم خواهرمو ببخش. من شما رو درک میکنم اقبال خانم، شما اصلا نگران نباشی. مطمئن باشین من به کسی چیزی نمیگم. ممنونم سهرجون، خیلی ممنونم. باور کن اصلا این خوبی تو فراموش نمی کنم. من بیشتر از این وقت تو نمیگیرم.